بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. بینندگان عزیز و محترم، عرض ادب و سلام دارم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با برنامه فتاوا با شما هستم که در این برنامه طبق معمول به سوالات رسیده شده پاسخ داده خواهد شد و شما بینندگان عزیز میتونید که سوالات شرعی خودتون رو با ایمیل هایی که زیرنویس خواهد شد ارسال بدارید تا ان شاء الله در برنامه های بعدی ما به اون سوالات بپردازیم. اولین سوالی که برنامه‌مون ان شاء الله باش آغاز خواهیم کرد اینه که خواهر پرسیدن کسی که شوهرش رو از دست داده باشه از چه زمانی عده شروع میکنه؟ میگه شوهرم در شهر دیگری فوت کرده، تا آوردنش و دفن کردنش 3 روز به طول کشیده شده. آیا بعد از دفنش بایستی عده بگیرم یا از همون روز اول و روز وفاتش؟ ممنون میشم اگر توضیح بدید، خواهش میکنم. خب سوالش واضح بود، مشخص هست. کسی که همسرش رو از دست بده شرعاً میبایستی طبعاً عده داشته باشه و همچنین در زمان احداد به سر میبره که براش توضیح میدیم. خداوند عزوجل میفرماید که والذین یتوفون منکم و یذرون ازواجا یتربصن بانفسهن 4 اشهر و 10. اونهایی که شوهرشون رو از دست میدن و وقتی که شمایی که فوت میکنید و همسرتون رو به جا میذارید، اونها میبایستی 4 ماه و 10 روز انتظاری بکشن، یعنی عده داشته باشن و ازدواج نکنن. و در حدیثی است که رسول الله صلی الله علیه و سلم میفرماید که لا يحل لامرأة مؤمنة تؤمن بالله واليوم الآخر ان تحد على ميت فوق 3 او كما قال صلی الله علیه و سلم. میفرماید که حلال نیست برای زن مؤمنی که بیش از 3 روز بخواد احداد بگیره مگر برای کسی که الا علی زوج فانها تحد علیه 4 اشهر و 10، مگر برای کسی که همسرش از دست داده باشه که 4 ماه 10 روز منشینه. ولا تکتحل ولا تلبس ثوبا مصبوغا ولا الحديث ولا تمس طیبا. میفرماید که در این حدیث چند چیز رو بیان میکنه. اولا همون قانون رعایت کردن قانون عده هست که ایشون دیگه عدهشون فرق میکنه با کسی که طلاق گرفته باشه. میدونید که عده ها دیگه با هم دیگه فرق میکنه. کسی که طلاق گرفته خداوند میفرماید 3 قروء یعنی 3 ماه میشینه، 3 پاکی میشینه. و کسی که اولاد الاحمال طبعا اجلهن ان یضعن حملهن هست، اونایی که حامل هستن عدهشون با وضع حمل هست. و اونایی که عادات ماهیانه ندارن طبعا 3 اشهر هست. و پس عادات بر حسب عده معذرت میخوام بر حسب حالا نوع طلاقی که واقع میشه یا پیش میاد فرق میکنه. ایشون از جمله کسانی هستن که حالا عدهشون با نص قرآن 4 ماه و 10 روز هست، حال اگر ایشون حامله نباشن. اگر حامله باشن طبعا اجلهن ان یضعن حملهن، این که اونها وضع حمل کنند. حالا شاید سوال پیش بیاد که آیا این وضع حمل شاید کمتر از این 4 ماه 10 روز باشه؟ آیا 4 ماه 10 روز حساب میشه یا این که همون وضع حمل؟ وضع حمل معمولا علما و فقها بر این هستن، جمهورشون که وضع حمل اینجا دی ارجحیت پیدا میکنه و به مجرد وضع حمل چیه؟ اون دیگه 4 ماه 10 روز لازم نیست. یعنی هر کسی که ولو بعد از 1 هفته وضع حمل کنه عده اون چیه؟ تمام خواهد بود. حالا عده اون مدت زمانی است که زن ازدواج نمیکنه و منتظر میمونه تا اینکه 3 پاکی براش پیش بیاد و بعد میتونه ازدواج کنه. یعنی موندن، انتظار کشیدن تا پایان یافتن این مدت معلوم رو این میگن عده. اما حداد یعنی اظهار غم و اندوه و ناراحتی در
از دست دادن همسر هست که این فقط و فقط برای کسی است که همسرش از دست داده باشه. یعنی زنانی که همسرش رو از دست دادن، پس کسی که همسرش رو از دست داده دو چیز داره، عده داره، حداد هم داره. حداد یعنی ترک الزینه، یعنی آرایش نکنه، حالا لباسهای رنگ و مرنگ و زینتی و لباسهای عروسی بگیم و لباسهای دعوتی خاص هست، اینا رو در نظر بگیریم. از این چیزها چیکار میکنه؟ دوری میکنه. عطر و طلا و این چیزها رو چیکار میکنه؟ دوری میکنه در این مدت. یعنی اظهار غم میکنه، اظهار اندوه میکنه. نه اینکه حالا حتما میبایستی لباس سیاه پوشیده باشه یا اینکه لباس خاص رنگ خاصی بپوشه، نه، اون چیزی که عادت هست. اما میدونید که لباسهای عروسی شما لباسهای عادت نمیپوشید، لباسی که مختص عروسی هست میپوشین. لباس زمانی که شما دعوت قومی رو میکنید یا خودتون دعوت میشید، معذرت میخوام، طبیعی است که اون لباسایی که حالا عادتا در منزل میپوشید نمیپوشید، بلکه لباسای خاصی هست که میپوشید. همچنین در وسایل آرایشی و زیور و زینت و اینا شما وسایلای خاصی به کار میبرید که اینها در اون زمان ممنوع هست و درست نیست شرعاً. و حتی اگر کسی حالا طلا هم پوشیده باشه، بهتره که چیه اون رو کنار بذاره و اون رو در بیاره. حالا این در مورد کسی که عموما شوهرش رو از دست داده باشه. اما زمان شروع اون چه زمانی هست؟ بنا به سوالی که پیش اومده، آیا از زمانی که اون فرد وفات کرده ولو این که شما مطلع نباشید، خانم اون خواهرش همسرش مطلع نباشه، یا از زمانی که اطلاع پیدا کنه مثلا، یا از زمانی که دفن شده باشه، از کدامش محسوب هست؟ میگن که جمهور فقها بر اینن که از زمان وفاتش، اون زمان که وفات کرده ولو این که اون فرد خانوادهش مطلع نشن، خبر نداشته باشن، اون زمان چیه عده شروع شده و حداد شروع شده. و پس اگر فکر کنید که مثلا در خارج از کشور فردی فوت کرده، تا اینکه حالا خبر برسه به خانوادهش احتمال داره 1 ماه 2 ماه طول بکشه. پس عده اون زن از همون زمان وفاتش، یعنی قبل از 2 ماه شروع شده و ادامه پیدا میکنه تا آخر ایامش. اینطور نیست که از لحظه حالا دفنش شروع شده باشه، نه، چنین چیزی نیست. و میتونید که و بعد از مدت 4 ماه 10 روز از زمان وفاتش ایشون میتونه حالا به زندگی عادیش برگرده، میتونه ازدواج کنه، میتونه دعوت ها بشه. یه چیزایی که هست که حالا بعضی میگن در زمان که عده داره، عده همسر و احداد هست، طبعا ایشون از خونه بیرون نمیرن، ایشون از فلان نمیرن. ببینید در اصل اینه که بله ایشون در منزل باشن و سعی کنن. خب ببینید کسی که ناراحت است، کسی که غم داره، کسی که اندوه داره، طبیعی است که در دعوت ها خب کم شرکت میکنه، در عروسی ها شرکت نمیکنه، از اظهار زینت و خوشی و اینها طبعا دوری میکنه. و اما خب اگر کارهایی داشته باشه که کسی نتونه انجام بده، طبیعی است که خودش انجام میده. شاید نیاز داشته باشه بره خرید کنه برای منزل، حالا پدر خانه از دست دادن و کسی نیست که براشون حالا این کارها انجام بده. خب اون خود خانم خونه هست که میخواد انجام بده، میخواد بره بیمارستان مراجعه داشته باشه، خب میتونه. بچه‌هاش میخواد ببره بیمارستان، خودش میخواد مراجعه کنه و اینها درست هست، شرعاً حق داره. یا احیانا برای حقوق و دریافت حقوق خودش میخواد حالا حتی سفر داشته باشه بالاجبار، چون و الا ازش میگذره، فوت میشه. و اینجاست که میتونه ایشون این رو سفر کنن، میتونن اون رو در بازار خرید کنن. اما علما گفتن سعی میشه که حد الامکان چیه در منزلی که شوهرش رو از دست داده و منزل خودش هست در همونجا به سر ببره، خصوصا شب اونجا باشه. اما اگر به هر حال ظروف ایجاب کنه که ایشون بیرون باشن یا در همون شهری باشن که شوهرش فوت کرده، برای اینکه حالا کارهاش رو انجام بده، مطالباتش رو پس بگیره، به عنوان مثال شاید وقتش کم باشه، از طرف دادگاه خواسته باشه، میتونه و هیچ مشکلی هم نیست. آیا میتونه تلفن جواب بده؟ واسهشون گفته باشن در یک قسمت جوابش سوالشون که جواب تلفن میتونن، بله جواب تلفن میتونن بدن، مانعی ایجاد نمیکنه. حالا نامحرم هم که باشه نمیتونه حالا صحبت، یعنی حالا میخواد مسخره کنه و به هر حال جوک بگن و از این مسائلات، طبعا نه، سلام علیکم احوال شما و سلام علیکم و تمام شد. نه اینکه بخواد حالا
طولانی کنه و الا مانعی نداره. اینطور نیست که بگیم صوت زن حالا شنیدنش حرام هست یا صوت زن عورت باشه، نه، چنین چیزی نیست. پس در زمانی که زن همسر حداد گرفته برای همسرش، این چیزاست، فقط از خونه بیرون نمیره، سعی میکنه حالا لباسهای زینتی نمیپوشه، عطر نمیزنه، از طلا اینا خودداری میکنه و سلام علیکم، چیز دیگه غیر از این نیست. اینطور نیست که حتما زیر آسمان خدا نباشه، یا اینکه تلفن جواب نده، یا اینکه بازار نره خرید نکنه، حالا از این مسائل. نه، اون چیزی که ضرورت داشته باشه میتونن انجام بدن و هیچ موانعی براش وجود نداره. انشاءالله که جوابشونو گرفته باشن. سوالی که اومده میگه آیا بالا آوردن و قی کردن یعنی استفراغ وضو رو باطل میکنه یا نه؟ امام مسجد ما میگه که وضو باطل میکنه. خب شاید ایشون بر اساس حالا مذهبی که دارن، مذهب فقهی که دارن، مذهب امام ابو حنیفه رحمه الله، خب این فتوا رو دادن و میدن. جمهور علما بر اینن که استفراغ یا قی اینها وضو باطل نمیکنه. اون چیزی که وضو باطل میکنه اون چیزی است که عادتا همه میدونیم دیگه، اون که از مخارج انسان خارج میشه، حالا به هر نحوی که بخواد باشه، عادات معتاد باشه یا غیر معتاد باشه، هر چیزی که میخواد باشه، جمهور بر اینه که وضو رو باطل میکنه. اما از غیر از مخارج انسان، از هر جای دیگه حالا استفراغ کنه، عرق کنه و بدنش خون بیاد و اینها وضو باطل نمیکنه و مبطلات وضو به حساب نمیان و همچنین روزه رو باطل نمیکنه اگر تعمدی نباشه طبعا استفراغ کی. و این رأی جمهور است. اما رأی امام ابو حنیفه رحمه الله این که استفراغ و همچنین رأی امام احمد در یک روایت اینه که استفراغ زیاد باشه باعث ابطال وضو میشه. اما عموما علما بر اینن که جمهور وضو باطل نمیشه و نخواهد شد. بله. سوال بعدی ما اینه که میفرمایند اگر کسی بدونه که مقداری از مالش از راه حرام به دست آورده چه کار کنه که مالش پاک شود و توبه او پذیرفته بشه؟ آیا توبه کفایت میکنه یا نه؟ منظورتون اگر توبه کفایت میکنه یعنی این که اموال حرام را داشته باشین، فکر کردین با توبه کردن حلال شده، پاک شده مالتون؟ نه، چنین چیزی نیست. بلکه زمانی که انسان میدونه اموالش از حرام به دست آورده، طبعا اون مال براش حلال نیست، طیب نیست و من طیبات ما رزقناکم نمیتونه باشه. پس اینجاست که اون مال حرام رو میبایستی از مال جدا کرد. حالا اون چیزی که به دست آوردین اگر حرام باشه که شما به غصب گرفتین از کسی مالی دزدیده شده مثلا که صاحبش مشخص هست و حتی مقدارش مشخص هست، خب طبعا این لازم شماست که این حق رو به صاحبش برگردونید و اون مقدار معین رو از مال خودت که حالا به دست آوردین و حلال بوده و پاک بوده از اون جدا کنید و جدا سازید. و به هر نحوی که میخواد باشه، حالا لازم نیست که شما بهش بگید که این حالا شاید بعضی موقع اگر دزدی باشه فکر کنید شما نمیتونید بگید که من دزدیدم آخه، اما اگر که غصب و اینا باشه خب میتونید ببخشید من اشتباه کردم. ظاهرا ما یه میان برنامه داریم، بعد از میان برنامه مطلب رو دنبال خواهیم کرد. با سلام دوباره خدمت شما بینندگان عزیز و محترم که با ما هستید و برنامه رو دنبال میکنید. برمیگردیم به سوالی که مطرح شده بود، اینکه اگر مال حلال و غیر حلالی مخلوط شده باشه راه توبه و پاک کردن آن چیست؟ و آن همینه که گفتیم که راهش اینه که اون مال حرام اگر مشخص و معین باشه و اصحابش باز معین باشند، این اموال رو میبایستی به صاحبانش برگردونده بشه. حالا نحوه برگردوندنش عرض شد که مانعی نداره که حالا حتما ایشون بدونن این مال از فلان طریق یا به ناحق از ایشون گرفتن، لازم نیست که اصلا مطلع بشه. این که این مال از شما جدا بشه و به اموال طرف صاحبش اربابش برگرده، این خودش کفایت میکنه.
حالا ولو اینکه مطلع بشه یا اینکه مطلع نشه، اینکه بدونه یا ندونه، این مانع ایجاد نمیکنه. پس قصد دور شدن این مال از اموال شماست، جدا شدن این مال از شماست. اینجاست که پس جایز هست که شما به هر نحوی شما اون مال رو به صاحبش برگردونید. در اینجا کار شما درست انجام شده و توبه شما خب طبعا مقبول انشاءالله به لطفش و کرمش مقبول خواهد شد و خواهد بود. اما اگر مال ببینید صاحبش رو نشناسید، مقدار شاید معین باشه، شما میدونید که به عنوان مثال حالا ثلث مال، یک سوم مالتون از این راه ناشرعی به دست می اومده، یا اینکه نصفش از راه نامشروع می گرفتین. اینجاست که این مال رو می بایستین به هر حال از مال خودتون جدا کنید و از اونجایی که اصحابش مشخص نیست و نمیدونید چه کسانی هستن، میتونید این رو به هر حال به امور خیریه و جاهای دیگر برای حالا منافع عموم به کار ببرید و تا صرف منافع عام بشه و از مال شما جدا بشه و از شما جدا بشه. این هم هست. حالا اگر مقدارش هم مشخص نباشه براتون، شما میبایستی طبعا تخمین بزنید، اجتهاد کنید که حالا به نظرتون خودتون شما فکر کنید که در یک رستوران کار میکردین و اون رستوران که به شما حقوق میدادن ضمناً حالا چیزایی که حرام هست شرعاً معامله میشده و میفروختن، مثلا خمر. خب حالا طبیعی است که شما شاید بگم 85% حقوقتون درست بوده، شاید 15% مثلا از این راه از اینها به دست می آورده. حالا شما اموالتون رو به هر حال 15% چیکار میکنید؟ سعی میکنید که از مال خودتون جدا بشه، جدا کنید و چنانچه عرض شد در مسائل عام استفاده ببرید و استفاده کنید تا اینکه مالتون به لطف و کرمش چی بشه؟ حلال و پاک بشه. سوال بعدی ما میگه که خانومی که از شوهرش طلاق گرفته و فرزندش با خودش هست، حال اگر قصد ازدواج داشته باشه و شوهرش راضی نباشه که این بچه مردم داشته باشه منزل، آیا میتونم این فرزند رو به پدرشون برگردونم؟ در این باره من گناهی ندارم، اگر توضیح بدید ممنون میشم. ببینید سرپرستی فرزند خب تا زمانی که کوچیک هست و رضیع هست و نیاز به حالا حضانه داره اینا، این شرع یک امتیازی است که بگیم حالا به مادر داده و این مادر هست که حق اولویت داره نسبت به پدرش یا نسبت به کسان دیگه برای سرپرستی این فرزند. حالا یک ناراحتی که پیش اومده، هم و غم جدایی به هر حال که براش پیش اومده، از این جهت که حالا اگر فرزندش از جدا بشه میدونید که شاید غم و اندوه اون بیشتر بشه و فزونی پیدا کنه. اینجاست که شریعت حالا مراعات و مصلحت حالا هر دو رو، حتی طفل معمولا میدونید که عاطفه مادر بیشتر از اونه که فرزندش رو به خود خوار کنه، نه مثل پدره. و طبیعی است که هرچند پدرم فرزند دوست داشته باشه، اما مانند مادر چیه اهتمام نمیتونه بورزه بهش و طبیعی است که شاید زود خسته بشه، اما مادر نه. اینجاست که این امتیاز به مادر داده شده، حالا مصلحت خود مادر باشه یا مصلحت خود فرزند، به هر حال این به مادر داده شده. چنانچه یک خانم میاد پیش رسول الله صلی الله علیه و آله میفرماد که پدرش مرا طلاق داده و میخواد فرزندم رو ازم بگیره، حالا من زندگیم از زندگی خودش جدا کرده و از زیر جهت میخواد که فرزندم رو ازم بگیره. شما چی میفرمایید یا رسول الله؟ میفرماید که انت احق به ما لم تنکحی، او کما قال صلی الله علیه و آله، شما مستحق‌تر هستین به فرزند که به هر حال اون رو سرپرستی کنید تا زمانی که ازدواج نکرده باشید. پس معیار اینه که تا زمانی که خانم ازدواج نکرده باشه، حق و اولویت در سرپرستی این طفل و کودکانش با خودش هست، با مادر هست و این شریعت بهش این امتیاز داده و پدر نمیتونه اون رو ازش بگیره. حالا اینکه بنا به
بگیم که یک شاید سوال پیش بیاد بنا به همون به نسبت سوالی که اومده الان که آیا گناه داره بچه رو برگردونه به پدرش یا نه، میگیم که آیا حق مادر هست که سرپرستی فرزند رو عهده‌دار بشه یا حق فرزند است بر مادرش که او را سرپرستی کنه؟ ببینید اگر بگیم که حق مادر هست که این که سرپرستی فرزندش رو اختیار کنه، یعنی میتونه تنازل بده، گناهی هم نداره. خب میگه خب نمیتونم من سرپرستی فرزندم رو بر عهده بگیرم حتی کوچکم که باشه. خب اختیار داره. حالا پدر برمیگرده به پدر و پدر میتوند متابعت کند و کسی دیگر رو برای سرپرستی اختیار کنه، مادرش خودش باشه یا مادر خالش باشه، هر کسی میخواد باشه. اما اگر حق فرزند باشه بر مادر، دیگه مادر نمیتونه تنزل بده اینجا تا زمانی که ازدواج نکرده که بگه من نمیتونم. اجبار داره، واجبش هست، لازمش میشه، زیرا که حق فرزند بر مادرش این هست. این خلاف است طبعا بین علما، اما بعضی از علما خیلی قشنگ گفتن ببینید اگر رقابت باشه، یعنی افرادهایی باشن که مطالبه کنن برای سرپرستی فرزند، اینجا حق مادر هست و مادر اولویت پیدا میکنه. اما اگر هیچ احدی نباشه و این عهده‌دار نشه و حتی مادرم بخواد به هر حال تنزل بده، اینجا مادر لازمش هست که چیکار کنه؟ سرپرستی اون رو بر عهده بگیره و این قاضی است و دادگاه است که این رو رعایت میکنه و این رو فرد رو اجبار میکنه. حالا چنانچه در مقدمه این صحبت شد که آیا مصلحت مادر هست که این فرزند در کنارش باشه یا اینکه مصلحت فرزند رعایت شده، در اینجا شریعت طبعا مصلحتین رو در نظر گرفته، هم مصلحت مادر و هم مصلحت فرزند، اما مصلحت فرزند ارجحیت پیدا میکنه. اگر مصلحت فرزند ضایع بشه در نزد مادرش، یعنی اینکه در سرپرستی درست نباشن یا اینکه نمیتونه بهش برسه و در تربیتش کوتاهی میکنه یا اینکه رو نمیتونه به هر حال اون چیزی که عرف و عادت هست که بهش برسونه، طبیعی است که این حق انتقال پیدا میکنه به درجه بعدی، به کسان دیگری که اولویت ها را براشون در نظر گرفته شده. پس چه پدر باشه چه مادر باشه، اگر از اون حقوقی که دارند نتوانند به هر حال ادا کنند نسبت به کودک، اینجاست که شریعت این حق رو از اونها سلب میکنه و به کسان دیگری واگذار میکنه. حالا فکر کنید که سرپرستی بر عهده پدر شده و پدر در اثر حالا مشکلات زندگی که داره یا اینکه عادات بدی که داره نمیتونه و اون رو سرپرستی کنه. شاید هم بخواد، شاید اصلا داره مناورم میده که به هر نحوی فرزند رو بگیره، شاید از طرف این فرزند و بچه شاید چیزی گیرش بیاد و بخواد کارهای خودش رو به هر حال دنبال کنه. اما از جایی که دادگاه میدونه ایشون این صلاحیت رو ندارن، بنا به اینکه نمیتونه بهش برسه در تربیت و در دانش و در فهم و علم و این چیزها، در بهداشتش حالا کار مفید انجام بده، اینجاست که ازش این حق ازش سلب میکنه. پس اون چیزی که هست مصلحت فرزند در نحوه تربیت هست، در نحوه حال دانشش و معلوماتی که بهش میدن و همچنین بهداشتش که 100% میبایستی رعایت کنن. اگر چنین چیزی نباشه دیگه این حق ازش سلب خواهد شد. حال مادر اگر قصد ازدواج دارد، چون که در حدیث هست ما لم تنکحی هست، یعنی تو زمان که ازدواج نکردید این حق مال شماست، ها بخواد فرزند رو برگردونه بر اساس اون چیزی که گفتیم، حتی اگر حق اختیار مال مادر باشه و به خاطر مصلحت مادر باشه، خب طبعا میدونه مادر میتونه که حق خودش رو چیکار کنه، خب ازش بگذره و بخواد که از پدرش بخواد که فرزندش رو برگردونه به خودش، زیرا که ایشون این صلاحیت رو ندارن یا توانایی ادای به هر حال اون واجب نداره نسبت به فرزندش. خب گناهی نداره، طبیعی است که گناهی نداره. پس سوال اینه که اگر بخواد فرزند رو برگردونه از اونجایی که شوهر جدیدش بهش اجازه نمیده، میتونه و حق داره این کار رو بکنه؟ بله حق داره و میتونه به پدرش برگردونه و پدرش به هر حال براش یک حالا دایه یا کسی دیگه اختیار میکنه، یا اینکه به مادرش و کسان دیگه میده، یا اینکه اصلا
حقوقی براش رعایت میکنه تا کسانی که توان دارن. پس ایشون مانعی نداره. خب ایشون هم حق زندگی دارن دیگه. خانم نمیتونه که حالا مستقبل خودش رو به هر حال به پای یک فرزند بریزه. خب تشویق نمیکنم، مادرها معمولا این کارو نمیکنن. میدونید که خودشون رو به هر حال از هر منافعی میگذرن از حق خودشون تا اینکه این فرزند رو به نحو احسن چیکار کنن، به جامعه تحویل بدن. زیرا که مادران دیگه به حساب میگیم کارخانه هستن که جامعه را آنچنان که هست و به صلاح هست میتونن تحویل بدن. یعنی وقتی فرزندان خوبی رو رعایت تربیت کردن، طبیعی است که جامعه هم جامعه خوبی خواهد بود. اینجاست که خیلی از افرادها و خیلی از خواهران ما چیکار میکنن؟ این کار میکنن که نمیذارن یعنی از حق خودشون رو کنار میذارن و برای اینکه برسن به فرزندشون. یه سوالی است که میفرمایند مس بر کسی که کارمند باشه و طبعا جوراب و کفش پوشیده باشه و تا اینکه برگرده یعنی در خارج نمیکنه، پاش از جوراب در نمیاره تا اینکه برگرده به خونه، آیا هنگام وضو گرفتن میتونن بر آن مس کنن؟ میبینیم که خیلی از افرادها بر جوراب هنگام وضو گرفتن مس میکنن. آیا این درست هست یا نه؟ ببینید طبعا برای تیسیر امت و اینکه مکلف وارد یعنی با مشقت دچار نشه و مشکلات برای پیش نیاد، یک آسانی هایی رو در نظر گرفته شده و خیلی از امورها و تکالیف تخفیف پیدا میکنه. مثلا در سفر نماز 4 رکعت به 2 رکعت، همچنین تعجیل روزه گرفتن به ایام دیگری هنگام سفر و هنگام مریضی، همچنین نبودن آب باعث میشه که انسان تیمم کنه و همچنین حالا اگر علتی داشته باشه انسان میتونه حالا با بودن اون علت مثلا در وضو گرفتن خب آب به کار نبره. و همچنین حالا در مورد مس کردن بر پا، زمانی که انسان چیزی رو پوشیده باشه، اون چیزی که اون زمان بوده و رواج داشته در عصر پیامبر، در عصر صدر اسلام، این بوده که از خف استفاده کنه. جوراب‌های چرمی بوده که حالا از پوست حیوانات شاید ساخته می شده و این رو می پوشیدن و بر آن در هنگام نماز یا هنگام وضو گرفتن بر آن مس می کردن. اون از پاهاشون چیه در نمی آوردن، پاهاشون از اونها خارج نمی کردن. خب رو همین هست و این حدیثی صحیح هست و متواتر است و فراوان و معتمد هست. اما بر جوراب حالا خلاف است که اجازه بفرمایید بعد از میان برنامه این مطلب رو دنبال کنیم. با سلام مجدد خدمت شما بینندگان عزیز و محترم، برمیگردیم به مطلبی که به هر حال اومد، مس بر جوراب. گفتیم که بر حالا اون چیزی که در صدر اسلام بوده، مس بر خف، خب این صحیح هست و متواتر هست و در شکی نیست. اما مس بر جوراب جمهور فقها طبعا یعنی میگیم فقها با هم دیگه اختلاف دارن، بعضیا اجازه دادن و بعضیا نه. اگر جوراب حالا اینقدر شفاف باشه و که پوست و اینها ازش پیدا باشه و یعنی فقط برای زینت پوشیدن نه برای رفع سرما مثلا، خب طبیعی است که آب ازش میگذره و به پوست میرسه و مشخص هست، پوست بدن مشخصه. آخه این دیگه مس کردن اتفاق میگن جایز نیست و صحیح نیست، زیرا که این حالا دردی رو دوا نمیکنه اون چیزی که پوشیدن. اما اگر جوراب حالا غلیظ باشه، کلفت باشه و خب مشخص نمیشه پاهایی که درش هست و آب به این سادگی واردش نمیشه، مسکی میکنن، خب جمهور فقها بر این اجازه دادن و اما خب بعضی از علما گفتن نه جایز نیست و صحیح نیست. اما بنا به عملی که ثابت شده از بزرگان صحابه مانند حضرت علی رضی الله تعالی عنه، حضرت عمار ابن یاسر، حضرت بلال، حضرت ابن عمر و دیگر بزرگانی که به هر حال این ازشون روایت شده و ثابت شده و دیدند عملاً،
ایشون به هر حال این رو مبنا قرار دادن و اجازه دادن. مذهب امام احمد رحمه الله طبعا اجازه داده که بر جوراب چیه مسح بشه. اما حدیثی صحیح که صحیح باشه و مسند باشه در اینجا گفتن وجود نداره. حدیثی که اومده از مغیره بن شعبه طبعا میگه احادیثی که بر خلاف این هست وارد شده، یعنی این میشه شاذ و جایز نیست. پس عموما بگیم که مسح بر جوراب، اگر جوراب باشه که حالا غلیظ باشه و میشه انسان درش حرکت کرد، پاها از دور پیدا نمیشه درش، و این جایز هست و مانعی نداره، زیاد که خصوصا اگه انسان براش مشکل باشه که بخواد هی جورابش در بیاره، کفشو در بیاره برای وضو گرفتن و اینها، و میتونه براش چه کار کنه؟ بنا به این رأی و عمل صحابه چه کار کنه؟ براش مسح کنه و جایز هست و مانعی نداره. طبعا خود مسح شروطی داره، البته اینکه حال ما غافل نمونیم از شروطش. اون اینکه انسان زمانی حق داره مسح کنه که زمانی که اون پوشیده، جوراب پوشیده، اوشون با وضو بودند، یعنی وضو گرفته باشه، وضوش کامل باشه، حالا چیکار کنه؟ بخواد جوراب بپوشه، بعد اگر بی وضو بشه بخواد برای فکر کنه برای نماز ظهر یا هر نماز دیگه بخواد وضو کنه، میتونه چیکار کنه؟ مسح کنه. اما اینکه ایشون از خانه بیرون اومدن وضو نگرفتن، جوراب پوشیده و الان هنگام نماز ظهر هست، میخواد که به جای وضو گرفتن مسح کنه. اکثرا من به نظرم خیلی از افرادها در اینجا متوجه نیستن، فکر میکنه که الان مسح گفتن همینجا مسحش درسته. نه، اینجا مسح درست نیست برادرم. چرا؟ زیرا که شما حالا این خف یا این جوراب که پوشیدید بر اساس طهارت نپوشیدین، یعنی بر طهارت نپوشیدین، در حالت طهارت و با وضو داشتن نپوشیدین، شما وضو نداشتین اصلا. شما چون وضو نداشتین حتما میبایستی وضو بگیرین، یعنی باید در بیارین وضو بگیرین، حالا بعدها اگر خواستین مسح کنید میتونین. این خیلی مسئله مهمی است. و همچنین مدتش طبعا علما گفتن بنا به احادیثی که اومده برای مقیم که حالا در شهر باشه، من و شما که سر کار هستیم، یه روز یک شب اجازه دادن تا زمانی که انسان اون رو در نیاورده طبعا. و برای شخص مسافر میتونه 3 روز ادامه پیدا کنه، 3 روز و 3 شب. خب طبعا اگر نیاز پیدا کرد که شما در بیارین، خود دیگه میبایستی از نو دیگه وضو بگیرین، پا شسته بشه و چه کار کنین و اون رو حالا کامل کنید. وعد یعنی زمانش از نو شروع میشه، از همون زمانی که شما وی وضو میشین و وضو میگیرین. و این طول و تفسیر هم داره که به هر حال اگر کسی متوجه نشد میتونه تماس بگیره تا بیشتر براش توضیح بدیم. در همین باز موضوع هست، موضوع نماز که میگه محل کار هم نمیتونم نمازهای سر وقت بخونم، میتونم ظهر و عصرم رو با هم بخونم، مشکلی نیست. خب فرق میکنه. اگر میخواید نمازتون رو به تأخیر بدید ظهر تا اینکه وقت عصر بیاد و آخر دوام و آخر عصر که برمیگردید به منزل بخونید، طبعا حرام هست، جایز نیست. ان الصلاة كانت على المؤمنین کتابا موقوتا. خداوند وقت براش گذاشته، وقت معین کرده، نمازها در وقت خودش میبایستی خونده بشه. کار من و شما دیگه از نماز که مهمتر نباید باشه و اهمیت نماز نباید داشته باشه. تبعات وقتی میبایستی در نظر بگیرن، حالا چه صاحب کار چه شمایی که کارگری، طبعا میبایستی شرط کنید که زمان حالا فرصتی که بهتون میدن برای صرف غذا اینها میبایستی 10 دقیقه رو برای نماز در نظر بگیرید و حتما میبایستی نمازتون رو در وقت خودش بخونه. مگر اینکه حالا برنامه‌ریزی باشه که هر نماز در وقت خودش اما در ظاهر جمع باشه. مثلا اینکه نماز ظهر رو به تأخیر بندازید تا اینکه نزدیکای عصر باشه، قبل از که حالا بخواد عصر مونده به نماز عصر 5 دقیقه 7 دقیقه اینا برید وضو میگیرید و بیاید نمازتون رو نماز ظهرتون رو میخونید. شاید هنوز در مسجد یا در مصلاتون باشید که اذان عصر بدن و نماز عصرتون هم میخونید برمیگرده. در ظاهر شما مثل که جمع کردید، اما در حقیقت نه. حقیقتش اینه که شما نماز ظهر در آخر وقت خوندید، نماز عصر در اول وقت. خب این جایزه، این معنی نداره. هرچند که بهتر انسان نماز رو اول وقت بخونه،
نه در زمان فرض. یعنی ببینید در زمان فرض یعنی که الان وقت ظهر وقت نمونده مگر اینکه شما فقط این نماز رو بخونید. الان برات واجبه که این نماز همون لحظه بخونید. یعنی حرام هست که اون وقت اون مدت وقت رو در چیزی دیگر در عبادت دیگر بگذرونید. یعنی براتون حرام هست که اون مدت زمان کوتاهی که مونده فقط میتونید نماز ظهر درش بخونید مثلا، حالا شما میخواید این وقت رو عبادت دیگری درش بگذرونید، قرآن بخونید مثلا، نه دی حرام میشه، جایز نیست. باید حتما اون لحظه اون مدت زمان باقی رو حتما میبایستی همون عبادتی که مختصش زمانش همون زمان هست، یعنی نماز ظهر هست مثلا، باید خونده بشه، نه عبادت دیگه شما بخواید بهش مشغول بشین. پس جایز نیست که نمازی رو بدون عذر ما نخونیم و به تأخیر بندازیم و تا اینکه برگردیم به منظر. این صحیح نیست. برادرم میفرمایند که یا خواهر میگه در به نیت صدقه در منزل یک قلکی گذاشتم و روزانه مبلغی رو در آن میذارم. حال اگر فقیر در یک شهر دیگه باشه از کارتم به حساب ایشون به کارت ایشون مبلغ رو خب جایگزین کنم یا بفرستم، میتونم از اون قلک به جای اون بردارم؟ خب ظاهرا قصدش اینه که حالا مبلغی که حالا جمع میکنه در منزلش به نیت صدقه، مردی که حالا اون خانواده‌ای که مستحق هستن در شهر دیگه میخواد در نزد خودش میخواد از اون صدقه بهش بده. حالا چون صدقه تو منزلش هست الان میخواد کارت به کارت کنه دیگه، آیا میتونه از الان این مبلغی رو بهش بده و بعد اون مبلغی که پرداخت کرده از همون قلک برداره و بگیره جاش؟ آیا میتونه یا نمیتونه؟ چرا میتونه، مانعی نداره. این صدقه هست، اولا که صدقه هست، تطوع هست، واجب نیست. و حتی اگر هم واجب باشه، شما ببینید وقتی که شما مثلا 10,000 تومان را گذاشتید برای صدقه، معنیش نیست که این 10 تا ورق 1000 تومانی میبایستید پرداخت بشه. اصل اینه که شما در ذمت دارید مثلا اگر واجب باشه که 10,000 تومان بدین. حالا حالا پول کدام سکه باشه، 500 باشه، 10,000 باشه، 5,000 باشه، 2,000 باشه، فرق نمیکنه، هر چی میخواد باشه. حالا شما اون چیزی گذاشتین، فکر کنید شاید یک به هر حال 10,000 تومانی باشه مثلا، یا یک چیزی که مبلغ معینی باشه، شما میتونید به جای اون حالا 5 تا 2,000 تومانی بدید مثلا اگر بگیم 1,000,000 تومان میخواید بدید، حالا 2 تا 500 بدید. اینطور نیست که حتما اون پولی که شما گذاشتین کنار گذاشتین برای صدقه دیگه حالا باید همون مصرف بشه، نه پول دیگه، نه، مقدارش مشخص باشه، مانعی نداره. پس شما میتونید که حالا اون فقیر که هست از حساب خودتون مبلغی براش واریز کنید و به جاش اون مبلغی که کنار گذاشتین یا جزئی از اون چیه بردارید و به جاش برگردونید به حسابتون و این جایز هست و میتونید، زیرا که معین نیست. داخل معین زمانی که شما یه نذری کرده باشین، به عنوان مثال یک حیوانی میخواد سر ببرین، نذر کردین، خرید کردین، مشخصه گفتین که همین، یا از مال خودتون که باشه، بله این بزرگ باشه، همین میخوام در راه خدا مثلا ذبحش کنم، نذر کردم که ذبح کنم برای فقرا دیگه، اون معینه. یعنی اون اگر تلف بشه نذر شما تموم شد، معنی نداره. اما اگر شما نذر کردین یک گوسفند بدین، معین نکردین کدام گوسفند باشه، خب دیگه اگر 10 تا گوسفند هم خدای نخواسته بمیرن، خب باید بالاخره شما یک گوسفندتون رو بدید دیگه، چون معین نشده. بله، اون فرق میکنه. برمیگردیم به سوال بعدی ما که برادر میفرمایند اگر یک کارگر فقیری نزد یک تاجر داره کار کنه یا مشغول کار باشه، زکات اون تاجر به اون کارگر میرسه یا نه؟ بله میرسه، چرا نه؟ شما میدونید که ایشون کارگر هستن، فقیر هستن، ندارن، اما خب ارباب میخواد زکات بده. حالا شاید اولویت هم پیدا کنه که زکاتش به اونهایی که اصلا در کنارش هستن و از طرف خودش به هر حال حقوق میگیرن، به اینها هم بده. مگر در یک حالت و در صورتی که مالک یا ارباب بخواد سوء استفاده کنه یا کارفرما بخواد سوء استفاده کنه، به عنوان زکات میخواد به اینها بده و اما در قبلش میخواد از اینا کار بکشه.
این درست نیست دیگه، این جایز نیست اصلا، زیرا که این زکات جز اموال فقراست، حق فقراست. یعنی شما نباید ازش بهره کشی کنید، یعنی ارباب نباید این کارو بکنه. مثلا به عنوان حقوق اضافه، والا من اینو به شما میدم، شما اگر لطف کنید به جای ساعت مثلا ساعت 6 کارتون تمام بشه ساعت 8 برید خونه. اونم که پول گیرش اومده نمیدونن حالا چی هست، حتی اگر بدونن زکات هست خوشحالن، میگن معنی نداره. خب به جایی که اضافه حقوق بهشون بده همون زکات بهشون میده. خب اینجا درست نیست، این صحیح نیست، این عمل درست نیست. خب میبایستی از مال خود صاحب مال بهشون داده بشه، نه به عنوان زکات. خب زکات که حق خودشونه، یا اینکه که بخواد اونها رو به هر حال بدهکار کنه به خودش تا اینکه اون رو رها نکنن، جای دیگه نرن که شاید به مصلحتشون و به نفعشون باشه. به هر حال هر روشی که بخواد سوء استفاده مورد سوء استفاده قرار بگیره از جانب ارباب، بخواد از این جهت از زکات به هر حال بد استفاده کنه، میگیم جایز نیست، این صحیح نیست. نه اینکه زکات به اونها نمیرسه، نه، این کارکرد این آقا درست نیست، صحیح نیست و حق نداره زکات رو به عنوان یک وسیله برای منافع شخصی خودش حساب کنه و در بیاره. نه خیر، اینجا میگیم که صحیح نیست و درست نیست. آیا خانم یا زن میتونه موی سرش کوتاه کنه؟ گناه داره؟ نه، گناه نداره. البته اگر زن شوهردار باشه، شوهر داشته باشه، طبعا چون مو یک به هر حال زینت بخشه برای زن و میخواد به هر حال نظر شوهرش رو برای خودش چیه بیشتر جلب کنه. حال اگر این کار شما وسیله‌ای باشه برای تنفر مرد، خب میشه حرام، جایز نیست. و برعکسش اگر این کار شما یک وسیله‌ای باشه برای جذابیت و به دست آوردن دل مرد و دل شوهرت، خب میشه درش ثواب و اجر. ببینید موهایی هست در شریعت که نهی شده از گرفتنش، مثل ابرو کردن، مثل کندن ابرو. موهایی است که شریعت امر کرده که به هر حال مثل عمل بهداشتی براش انجام بدن، مثلا موهای زیر بغل، زیر ناف، اینا خب برداشته بشه. موهایی است که سکوت اختیار کرده. حالا اونایی که سکوت اختیار مباحه و همچنین موی سر. ظاهرا ما وقتمون به پایان رسیده و همه شما رو به خدای بزرگ میسپارم. سبحانك اللهم و بحمدک، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك و اتوب الیک. والسلام علیکم و رحمت الله و برکاته.